به نام خدا، وقت بخیر. عرض سلام و احترام دارم خدمت همه عزیزان. ما جلسه گذشته در آموزش میکروکنترلر اومدیم و کدی رو نوشتیم که اگر تراشه ما تغییر کرد ما بتونیم چیکار کنیم؟ کدمون رو با کمترین تغییرات روی تراشه جدید هم اجرا کنیم. من فقط جلسه گذشته اینو خوب دقت نکرده بودم. این GPIO 3 هست که من اشتباهی نوشته بودم، اینو ندیدم. اما این جلسه بریم یه مقدار به صورت حرفه‌ای تر همین برنامه رو خود بنویسیم که فرق بین یه برنامه نویس حرفه‌ای و یه برنامه نویس آماتور رو بهتر متوجه بشید. قبل از اینکه من ادامه بدم لایک رو بکوبونید که برای ادامه کار من انرژی بگیرم. سیو و اشتراک و معرفی به دوستان هم فراموش نشه. خب ما میتونیم برنامه رو یه مقدار ساده ترش کنیم. یعنی چی؟ مثلا اگر من اینجا بنویسم 0 0 و 1، ممکنه برنامه یه مقدار تعداد خطاش زیاد بشه و اینو قاطی کنم، بگم این 0 چیه، پایه از پورت چیه، این 0 چیه، پایه چیه. به خاطر همین میشه چیکار کرد؟ اینها رو با یه نام میشه مشخص کرد. اینها رو میتونیم پس با یه نام چکار کنیم؟ مشخص کنیم. اما چجوری؟ من میام از استراکچرها، اینام و یونینها کمک میگیرم که بتونم این کار رو انجام بدم. شما برای اینکه مطالب من رو بهتر متوجه بشید، بذارید من اینو رفرش کنم. این پیج اینستای من هست. پایین تر که بیاید من دوره زبان سی رو کامل گذاشتم. یونین، اینام و استراکچر اینا رو همه رو گذاشتم. حالا شما لاگین نکردم دیگه اجازه نمیده اینا رو ببینم. پس شما میتونید این آموزش های زبان سی رو کامل ببینید که متوجه بشید من دارم چی میگم. اما چجوری میتونیم این کار انجام بدیم؟ بریم که کدش رو بنویسیم. من یه تایپ دف دارم، یه تایپ دف اینام دارم، یه اینام جدید رو تعریف میکنم. حالا اسمش هم مثلا میذاریم GPIO تایپ. نوع GPIO من هست و من داخل اینام میام متغیرهامو مینویسم. یه دونه چی دارم؟ GPIO 0 دارم که مقدارش 0 و اینو من کامل میکنم. GPIO 1 2 3 4 5 6 و 7، اینها رو من دارم. سمیکالوناش هم بذاریم. یه الان آماده شدش. حالا من به جای اینکه ورودی این تابه GPIO set رو بگم کرکتر GPIO pin، میگم چی؟ GPIO type هست. ورودی از جنس چیه؟ GPIO type هست و اینجا هم اینو بهش میگم. GPIO pin دیگه نمیذارم. GPIO چی میذارم؟ type میذارم. و حالا اینجا من میخوام بهش ورودی بدم، میتونم بگم چی؟ GPIO 0 یا pin 0 مثلا. حالا به جای GPIO میشه پینم نوشت. پین شاید اصلا قشنگ تر باشه. pin 0، پین یعنی همون پایه میکروکنترلر. خب اینا رو من پین میکنم. پین به نظرم اصلا قشنگ تره. خب پس من اینجا میگم GPIO رو ست کن. کدوم پین؟ و پین 0 رو. خب تا اینجا یه کامپایل بگیریم، هیچ خطایی نداره. و اگر من پروتئوس رو اجرا کنم چی میشه؟
حالا من کلید گذاشتم، کلیدو که بذاریم این بریک پوینتشو وردارم، کلیدو که بزنیم این چشمک دم میشه. اما برای خود در واقع چی این چیزه جی پی ای اون نامبر که ای بود، بی بود، سی بود و دی بود، اینو باید چیکار کنه؟ این هم خوب خیلی ساده است. اگر همین فیلم هایی که اینجا گفتم رو ببینید، بخش استراکچر رو کامل متوجه میشید. حالا من دیتاشیت ای وی آر رو باز میکنم، میرم آخر دیتاشیت. خب آخر دیتاشیت رو میارم، یه مقدار برمیگردم بالاتر، یه مقدار برمیگردم بالاتر، تمام ریجیستر های ای بی آر رو اینجا نوشته، ریجیستر سامری. بعضیاش مربوط به چیه؟ جی پی آی او هست. حالا ما به بقیهش فعلا کاری نداریم، به اینا فعلا کاری نداریم، ما فعلا اینا رو میخوایم. از پورت آ، دی دی آر آ، پین آ، این ستا با همن، پورت بی، دی دی آر بی، پین بی، پورت سی، دی دی آر سی، پین سی، بعد دوباره پورت دی، دی دی آر دی، پین دی. من این چند تا ریجیستر رو نیاز دارم. حالا بعد چجوری ازشون استفاده کنم؟ اینا رو میتونم با یه استراکچر معرفی کنم. چجوری؟ بیام اینو اینجوری بنویسم، بگم type def struct، این دفعه یه استراکچر دارم. یکیش ریجیستر چی بود؟ به ترتیب میریم پایین دیگه. اولی اول پین رو داریم، عددش کمتره، 39 به هگز، هگز 39 میشه. بعد به ترتیب دی دی آر رو داریم 39، چون تو مبنای 16 هست، بعد 39 سه ای رو داریم چون مبنای 16، و بعدش 3B که میشه پورت. برای بقیه هم همینه، مثلا پین بی رو نگاه کنی، سی، 31 و 32 هگز. پس من اینا رو به این ترتیب می نویسم. یکی پین رو دارم من، حالا میتونم با حروف بزرگم بنویسم. یه دونه پین رو دارم، خب یه دونه DDR دارم و یه دونم چی دارم؟ پورت دارم. من میتونم هر کدوم از اینها رو به صورت جداگانه چکار کنم؟ تعریفشون رو بنویسم. یعنی چی الان میگم؟ خب پین 8 بیتیه دیگه، من کرکتر مینویسم. یه کرکتر پین دارم، یه کرکتر DDR دارم، یه دونم پورت دارم، اینا رو دارم. اما چی؟ اما من میتونم دسترسی بیتی هم داشته باشم به پین، یا به DDR، یا به چی؟ پورت. چجوری؟ هم دسترسی 8 بیتی داشته باشم هم بیتی. کافیه یه یونین تعریف کنم اینجا و بیام چکار کنم؟ این پین رو بذارم داخلش. یا دسترسی 8 بیتی خواهم داشت، یا یه استراک تعریف کنم، یه استراک تعریف کنم، بنویسم چی؟ بیت صفر. حالا اینا میتونیم مثلا بیت بنویسیم، قشنگ بیت صفر. یه کرکتر هم هست دیگه، کرکتر بیت صفر 2.1 بیته. به همین ترتیب بریم جلو. بیت 1, 2, 3, 4, 5, 6 و 7. این میشه چی؟ کل پین. این مربوط به پینه. حالا برای DDR و پورت هم من دقیقا همین کار انجام میده. DDR رو دارم، برای پورت هم به همین ترتیب. دوباره همینو می نویسم. حالا به جای این می نویسم چی؟ پورت.
خب فقط یه نکته اینجا میمونه، باید چیکار کنیم؟ خب با اینا قاطی نشه، اینا هم نام نباید باشه دیگه. چی بذاریم اسمشو؟ هم نام نشه همون پین. حالا فعلا پین بذاریم ببینیم چی میشه. پین سه، پین یک، پین دو، پین سه، پین چهار، پین پنج، شیش و هفت. الان بهتر شد. یا اینجا بود به همین ترتیب. بیت نباید بذاریم چون و همش بیت میشه قاطی میکنه کدومه. اینم پورت بذاریم. اینم از این. حالا کافیه یه اسم من براش بذارم. برای این استراکچر چیکار کنم؟ یه اسم بذارم. کجا تموم میشه؟ اینجا. اینم اضافه است. اسمشو بذاریم چی؟ جی پی آی او تایپ. تایپ دف. اسمشو گذاشتم چی؟ جی پی آی او تایپ ده. کل این مجموعه رو، یعنی از اینجا تا اینجا رو اسمشو گذاشتم جی پی آی او تایپ ده. حالا من کافیه چند تا از این بسازم. چند تا از این بسازم اوکی میشه. یکی چی رو میخوام؟ دیفاین. یه دونه جی پی آی او آ رو میخوام. درسته؟ یه جی پی آی او آ رو میخوام. بعد بگم چی؟ یه اشارهگر هست. بعد بگم یه اشارهگر از این نوع که اشاره میکنه به چه آدرسی؟ به آدرس جی پی او آ رو من میارم. جی پی او آ گفتیم از 39 شروع میشه دیگه. این رو ما باید بنویسیم. اون 19 این برای دستورهای اسمبلی خاصی استفاده میشه، ولی این تو کل حافظه است. من اینو مینویسم هگز 39. از هگز 39 شروع میشه. فقط امیدوارم اینجا سینتکسش رو درست نوشته باشه. خب اینجا بس سمیکالن هم بذاریم. خب حالا تستش کنیم ببینیم آیا اصلا کار میکنه یا نه. خب اینو فعلا تست کنیم ببینیم آیا این اصلا جواب میده. من قبل از اینکه اصلا برنامه رو بنویسم فعلا این قسمت برنامه رو کامنت میکنم ببینیم اصلا همین که الان نوشتیم جواب میده یا نه. من مینویسم جی پی آی او آ، بعد یه دونه از اینا مینویسم. خب جی پی آی او آ مثلا DDR صفرش رو بیا یک بکن ببینیم میفهمه یا نه. خب این وارنینگ ها که هیچی ارور نداشته باشین. خب من یه حلقه بی نهایت کپی کنم که ببینیم آیا جواب داره میده یا نه. این چی میگه؟ این اشارهگره. جی پی او آ رو که بنویسم کل این مجموعه رو داره میبینه. بعدش یه فلش بذارم. اگه بنویسم پین که منظورش اینه، پین صفر اینه، پین یک اینه، همه اینا کاملا مشخصه. حالا میخوایم ببینیم آیا جواب میده یا نه. حالا من اینجا پین چی بود؟ پین بذارید ببینم. LEDه به پین آره آ خورده بود، آ صفر. خب من اینجا دوباره اینو می نویسم. میگم جی پی او آ بیا پورت صفرش رو یک بکن. یه دیلی بنداز، صبر کن. دوباره بیا چکار کن؟ پورتش رو صفر کن. دوباره دیلی. به همین راحتی. حالا ببینیم آیا جواب میده یا نه. این وارنینگ ها هم میگه اون تابایی که نوشتید استفاده نشده، که مهم نیست. من اشتباهی دیدم. بعد بی رو فعال کنید. جی پی او آ کلیده. من بعد بیرم تعریف کنم.
این همین، پس بقیه رو می نویسم. A رو داشتیم، B، C و D. خب اینا رو از توی دیتا شیت من آدرس دقیقش رو در میارم. B میشه 36، 33 و C، یادتون باش. 36، 33 و C. اینا رو تعریف کردیم. حالا من به راحتی میتونم این A رو بکنم چی؟ B. دسترسی BT هم که دارم. حالا اگر رانش کنیم چی میشه؟ این LEDیه داره چشمک میزنه. حالا من میتونم از این چه استفاده کنم؟ خب من اینو دیگه پاک میکنم، این به عنوان یه مثال بود. بریم سراغ اینجا. حالا اینجا من به جای جی پی آی اون نامبر، حالا این نامبرش هم زشته، بذارید همین جی پی آی او باشه. جی پی آی او میذارم، اینو اشارگرم باشه، اشارگر باشه به این نوع داده. یه جی پی آی او اشارگر دارم به این جی پی آی او تایپ دفه که این بالا تعریف کردیم. و حالا دیگه نوشتن برنامه برای ما خیلی راحت تر میشه. برای کلیدم حالا بعدا می نویسیم، برای کلیدم خوندن کلیدم دقیقا مثل این حالت تغییرش خواهیم داد. و اینجا هم من دقیقا این تایپ دفعه رو لحاظ میکنم که حالا بستگی به این جی پی آی او پینه، یکی از این پین ها رو میاد در نظر میگیره. بعد دیگه اینجا اند و اور دیگه نیاز نداریم، کافیه بنویسیم چی؟ اینجوری باید بنویسیم، باید بنویسیم جی پی آی او یه اشارگره دیگه. جی پی آی او رو می نویسیم، این ورودی که اومده، حالا یا A یا B یا C یا D فرقی نمی کنه، اون جی پی آی او ورودی. بعد اینجا بعد پورت چیشو فعال کنیم؟ آ صفرشو، پورت صفر دیگه، آ دیگه نه، پورت صفرشو باید جی پی آی او ولیو رو بهش بدیم. با جی پی آی او ولیو هم میتونه یه تایپ باشه، مثلا آن و آف باشه، اونم بذارید یه تایپ تعریف کنیم. یه اینام دیگه هم من تعریف میکنم، یه ست براش میذاریم، یه ریست، ست و ریست میذاریم. ست یک باشه، ریست باشه چند؟ صفر. حالا بذارید جای اینا رو با هم عوض کنیم قشنگ تره. ریست، ست هم یک، اسمش هم جی پی آی او چی بذاریم؟ حالا این تایپ زش بود، جی پی آی او پین بعد میذاشتیم، این بعد جی پی آی او تایپ باشه. خب اینا رو من درست کنم. پس اینجا جی پی آی او تایپ رو به این اختصاص بدیم، به این، به اینم میگیم چی؟ جی پی آی او پین. خب حالا این جی پی آی او ولیو رو بهش میدیم، میدیم به این پورته، پورت صفر. بقیه هم به همین ترتیب میشه دیگه. این میشه پورت یک، بعدی میشه چی؟ پورت بذارید ببینم، یه اشتباهی هم اینجا کردیم. بعد یه مقدار داخل اینو اون وقت عوض کنیم، یه مقدار داخل اینو عوض کنیم که دیگه درست شه. چون اینجا جی پی او ای بی سی دیه، اینجا دیگه ما هیچ محدودیتی نداریم. من اینا رو اینجوری میکنم. پس اگه اینجوری باشه من پورت رو مجبورم با همون اند و اور بنویسم. کل پورت رو من در نظر میگیرم، کل پورت رو در نظر میگیرم و مثل همون قبلا دیگه، بذارید من یه لحظه کنترل زد بزنم. قبلنش رو ببینید اینجوری بود دیگه. خب من دقیقا اینو بعد بنویسم دیگه، بعد اند مساویه چی بشه؟ این اتفاق بعد بشه. خب
حالا از همین اصلا کپی کنم، یه دوباره ننویسیم، همینو کپی پیست کنم، فقط بعد درستش کنم. به جای پورت صفر ما کل پورت رو میخوایم و بستگی داره جی پی آی او ولیو ما صفر باشه یا یک باشه، یه ایف میشه دیگه، یعنی باید ایف بذاریم بگیم چی، بگیم اگر جی پی آی او ولیو مساوی با ست بود بیا پایه رو یک بکن. حالا چون یه خطه من دیگه آکولات باز و بسته نمیذارم، در غیر این صورت بیا پورت رو صفر کن، در غیر این صورت بیا چکار کن، پورت رو صفرش کن. همین، حالا صفر کردن و یک کردن پورت چجوری اتفاق میفته؟ خب کاری نداره دیگه، میگیم مساویه با خودش رو دوباره میخونیم، یا مثلا اند هم فکر کنم بشه دیگه، اند مساوی بذاریم، اند مساویه. اگه اند مساوی رو ارور داد یه جوره دیگه مینویسم. حالا ببینیم، خیلی کد قشنگی شد، برنامهش میبینید چقدر ساده شد دیگه، پین A و B و C و اینا دیگه نداریم اینجا. خب یه تست بگیریم، این چی بود اومد، حالا فعلا بذارید این بره پایین. خب یه تست بگیریم، من اینجا جی پی آی او بی رو میخوام، مینویسم جی پی آی او بی. الان برنامه خیلی گویاتر شد، اصلا دیگه کامنت نیاز نداره، یعنی اصلا اینو دیگه نمیخواد، این کامنت رو چی نمیخواد، هر کی اینو ببینه راحت میفهمه این برنامه چیه. میگه برو جی پی آی او رو ست کن. کدوم جی پی آی او رو؟ جی پی آی او بی پین صفر، پین صفر جی پی آی او بی رو برو یک بکن، ست کن، یک کن. جی پی آی او بی پین صفر ریستش کن. حالا ببینیم جواب میده یا نه، اگه جواب بده که خب عالیه. خب من اینو میگیرم، دقیقا مثل روال گذشته داره کار میکنه. حالا برای خوندن کلید هم باز به همین ترتیب عمل میکنم که دیگه اینجا کامنت ندارن، برنامه شلوغ بشه. بهترین برنامه برنامه ای هست که بدون کامنت راحت بفهمید داره چیکار میکنه. نامگذاری ها، اسم توابع، همه اینها مهمه. خب من اینجا چیکار میکنم؟ به جای این نامبر خود جی پی آی او رو بهش میدم، پینش هم که این استراکچره هست دیگه، این ای نامه، پینش هم بهش میدم برای این یکی تابه. حالا بعد داخلش رو چکار کنیم؟ آپدیت کنیم. خب ببینید الان چقدر کد راحت تر و حرفه‌ای تر میشه. خب من اینجا کافیه یه ریترن بنویسم دیگه، حالا اینا فعلا باشه که یه وقت اشتباه کردیم از روش ببینیم. جی پی آی او پین شما میخواین، خب پین شما میخواین، کدوم پین رو میخواین؟ اندش میکنیم با چی؟ پین نامبر. این پینی که اینجا ورودی داریم اندش میکنیم با این، حاصل یا صفره یا چیه یا یکه، حاصل کل این مجموعه یا صفره یا یکه، نه یعنی یا صفره یا مخالف صفره. برای اینکه بخوایم یک بشه، صفر باشه یا یک باشه، یک بار دیگه هم اگر به اندازه کل اینو جی پی آی او پین شیفتش بدیم و نتیجه یا صفر میشه یا یک میشه، ولی در این صورت نه، نتیجه یا صفره یا یه عددی مخالف صفره، یعنی هگز یک، هگز دو، هگز چار، هشت، هگز ده، بیست، چهل، هشتاد، بسته داره کدوم یکی از اون پینا رو ما بخوایم. یا میتونیم یه کار دیگه هم بکنیم، اگه دو بار نات منطقیش کنیم میشه صفر و یک، یه بار نات میشه معکوس میشه، یه بار دیگه نات میشه میشه صفر و یک. نات منطقی عدد صفر رو یک میکنه، عدد غیر صفر رو صفر میکنه،
که اینجوری تبدیل بشه به 0 و 1. ولی اینجا هیچ شرطی نیاز نداره. خب من اینجا دیگه کارم راحت شد. میگم برو چی رو بخون؟ جی پی آی او آ رو بخون. کدوم پینش رو؟ پین 0ش رو برو بخون. رید پین جی پی آی او آ پین 0. میره میخونه و مثل گذشته چی میشه؟ عمل میکنه. اینجا هم که اومدیم اینا رو نوشتیم. اینجا هم باز یه کارمون راحت تره. اینجا هم مینویسیم چی؟ جی پی آی او آ آ بود؟ حالا دیگه آ. بعد DDRش بیا ورودی کن. جی پی آی او آ پورتش رو پول آب کن. جی پی آی او بی DDRش رو مقدار بده. الان کارمون خیلی راحت شد. آه یه جا رو اشتباه کردیم. چه اینجوری شد؟ من فکر کنم یه چیزی رو کپی پیست کردم، حواسم نبوده اینو کاتش کردم، نمیدونم چیکار کردم. خب الان درست شد. خب حالا یه تست بگیریم. برنامه دقیقاً داره همون کار رو برای ما چیکار میکنه؟ انجام میده، اما خیلی حرفه‌ای تر شدش. یعنی اینجا هر کی دیگه این کد رو ببینه راحت میفهمه. میفهمه چی؟ جی پی آی او رید پین، برو یه پین رو بخون. کدوم رو؟ جی پی آی او آ پین 0. جی پی آی او ست، تنظیم بکن. چی رو؟ پین بی، یعنی جی پی آی او بی پین 0ش رو برو تنظیم کن، یکش کن، ریستش کن، 0ش کن. پس دیگه به راحتی ما تونستیم کد رو با یه تغییرات جزئی، یعنی با اضافه کردن یه سری اینام و نمیدونم استراکچر و یونین و اینا، هم دسترسی بیتی رو فراهم کردیم، هم کد خیلی بهینه تر و قشنگ تر شدش. پس تو این جلسه این نکته خیلی مهمی بود. حالا من برام هیچ فرقی نداره، حالا همین کد رو شما کپی کنه تو هر کامپایلری از AVR، هیچ خطایی نمیده، چون کلن ما از توابع آماده کد ویژن استفاده نکردیم، همه رو خودمون نوشتیم. به خاطر این هر کامپایلر دیگه هم بره هیچ مشکلی رو ایجاد نمیکنه این برنامه. خب برای این جلسه دیگه کافیه لایک و کامنت و اشتراک و معرفی به دوستان فراموش نشه. ما دیگه فکر کنم جلسه بعدی دیگه بتونیم بریم سراغ میکروکنترولر بعدی و همین کارها رو دقیقا روی اونم انجام بدیم. البته یه کاری هم باید انجام بدیم، اونم برنامه ریزی خود AVR هست، اینم باید انجام بدیم که دیگه این بخش رو کامل کرده باشیم. ممنون از توجه شما. تا جلسه بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. سیو و اشتراک و لایک و کامنت و معرفی به دوستانم فراموش نشه. خدا نگهدار.